برای تعیین مجوزها در خط فرمان از دستور CHMOD باید استفاده کنیم. این دستور دو تا آرگومنت دریافت میکنه. آرگومنت اول مجوز رو تعیین میکنه که برای این منظور میتونیم از دو روش استفاده کنیم و آرگومنت دوم مربوط میشه به نام فایل و یا دایرکتوری مورد نظر. کاراکتر آ در این مثال تعیین میکنه که این مجوز مربوط به تمام کاربران هست. به جای آ میتونیم از کاراکتر یو که نشون دهنده مالک هست، جی مربوط میشه به گروه مالک، و کاراکتر او که مشخص کننده سایر کاربران هست. کاراکتر داش یا منها مجوز رو از فایل یا شاخه مورد نظر حذف میکنه. در این مثال بعد از کاراکتر داش از کاراکترهای آر دبلیو ایکس استفاده شد که آر مجوز خوندن میشه، دبلیو نوشتن و ایکس هم اجرا کردن، و این به این معناست که مجوز خوندن و نوشتن و اجرا کردن از تمام کاربران گرفته بشه. همونطور که مشاهده میشه در قسمت مجوز از کاراکتر داش که در اینجا به معنای مجوز توهی هست قرار گرفت. برای اعطای مجوز باید به جای کاراکتر داش از کاراکتر به علاوه استفاده کنیم. در این دستور از کاراکتر یو که نشان دهنده مالک هست همراه با کاراکتر به علاوه و کاراکترهای R و W استفاده کردن. با اجرای این دستور مجوز خوندن و نوشتن به مالک فایل تعلق میگیره. با این دستور به فایل rpm-list.txt اجازه خوندن توسط گروه مالک و همچنین سایر کاربران داده شد. نوع دیگری از آرگومنت ها که میشه در دستور chmod استفاده کرد آرگومنت های عددی هستند. در این دستور عدد صفر تعیین میکنه که تمام مجوز ها از فایل rpm-list.txt گرفته بشه و هیچ نوع مجوزی نداشته باشه، که معادل آرگومنت a-rwx است. در این نوع مجوز دهی عدد 4 معادل مجوز خوندن یا R هست، عدد 2 معادل کاراکتر W یا مجوز نوشتن، و عدد 1 هم معادل اجرا کردن هست. عدد 0 هم نشون دهنده نداشتن مجوز هست.